سلام بچه ها، خوش اومدین به یه ویدیوی کالافی دیگه از یه چنل کالافی دیگه. همونطور که از اسم ویدیو حد زدین، ما داخل این ویدیو قراره ببینیم شانس رونالدو داخل کالاف بهتره یا شانس مسی. حالا شیوه کار ما چجوریه؟ ما دو تا اکانت خام ساختیم و روشون مقدار سی پی گرفتیم که 60 تا باشه و بخوایم ببینیم که شانس اکانت رونالدو داخل این گلونا بهتره یا اکانت مسی. پس برو بریم که اکانت ها رو ببینیم. اول از اکانت رونالدو شروع میکنیم. Separate fucking beats. حساب نمیشن تو لیگ من اینا، من مغزم فقط یه بیت سم میخواد. هر جای دیدی که تیم من میاد اونجا نرو که بو کیر خر میاد. بچه رپ کنه زمان رضا پیش رو هم نیستم، پلشتایی رو که کتامی شلن. الان هم اینجام که حالیت کنم، من تنها اومدم واسه مگایید شدن. شرق وحشی کف تهران، باز موتورم روشن شد استار. از ننت گرونتر ورسام، پس کله بزن سری زیدان. با فلو میزنم بهتون پسی، دتا بهم زدی ولی باز پسی. هنو بچه ای دنبال پکی با پول ددی، هنوزم رتی نمیتونی کنی متوقفم دیگه، واس خودم یه پا متخصصم. چیزی نمیکشم جز گلسم پسر، از همه کمپا متنفر. من هلکی نشدم مثل داریوش ولی خیابونو موندم باز توش. رپ نبود اصلا نون و آب توش ولی خلافکارا میخورن آبگوش. شاستاشو مغزیم با عرق کیش بیش، به کارگو میگن توی محله شیشی. عمده فروشم میدم کلمه جینجین، آخه رپ فارسی و بلد تیپسی. از چپ بخورم من راست میزنم، کس ناموستو گاز میزنم. رپ میخونم تا که تو خاک میرمم ولی قول میدم که رپر رانتی نشم. برگشتم موسیو دقیقه 90 فردوسی پور. خدا یه جا دیگه بده روزی تو، اینجا بده بزنیم پوسی تو. نگی پشمک فاز کلکل کف شهرم، بچه شرقم بام شهرک تا به قرچک. دافت مخمو میزنه بنگ بنگ، هر کار میکنم کپی میشه. الکی میای قپی چیشه، تا حالا نشده کسی کیره. نبوده نیم کیلو اوجی پیشه، دست به بندتم بذار خالی بند. شما رو 3-0 میزنه پاچیدم، اگه یه خورده بشی پاپیچم خار مادر. خب بچه این از اکانت رونالدو که واقعا شانس خیلی عجیب و خفنی داشت که خودم پشمام ریخت. اگه میخوایم ویدیو اکانت مسی هم ببینیم وارد چنلم شین، ویدیوشو انتخاب کنین و ببینین که اونم واقعا اکانت عجیبی بود و پشمام دوباره هم ریخت. و اگه این سبک ویدیو رو دوست دارین ویدیو رو لایک کنید، چنلمو سابسکرایب کنید، چون از این ویدیوها قرار زیاد بذارم. اینم بهتون بگم که داخل چنلم قرار اکانت های خام زیادی جایزه بدم، اکانت هایی که گان لژند دارم، اکانت هایی که اسکین دارم و همشون تکن چنجم. پس منو دنبال کنید.